خرد در همه اون فهمی که در خودش ایجاد میکنه به هیچ وجه وجود نداره. حالا چه برسه به چیزی به نام خرد جمعی. پس نه تنها خرد جمعی وجود نداره، بلکه چیزی به نام خرد من و تو هم وجود نداره. به همون نسبت هم روحیه همکاری، روحیه از خودگذشتگی و اون حس جمعی همکاری و از خودگذشتگی هم وجود نداره. اگر ما بخوایم که اون همکاری و اون از خودگذشتگی رو به پدیده‌ای به نام خرد فردی و خرد جمعی ربط بدیم، از اونجایی که اون خرد وجود نداره، این روحیه همکاری و از خودگذشتگی هم وجود نداره. بعد پرسش اینه که پس چرا مردم به همدیگه کمک میکنن؟ حتی معنی کلمه کمک یک معنی غلط اندازه. کسی به کسی کمک نمیکنه، برای که هر کسی در این که بتونه به بقای خودش ادامه بده، برای اینکه بتونه به حیات خودش ادامه بده، وارد یک سری عکس العمل ها میشه و این عکس العمل ها که ما ظاهراً به همدیگه کمک میکنیم، ما ظاهراً روحیه همکاری نسبت به هم داریم، ما ظاهراً از خودگذشتگی میکنیم، اینها همه به این برمیگرده که ماهیت فکر در همه فهمزایی خودش، در همه اون چیزی که اندیشه ورزی خودش نامیده میشه چی هستش. و اگر که ما کوچکترین صداقتی در دیدن و نگاه به فکر داشته باشیم، میفهمیم که اون ماهیت هیچ چیزی جز ترس نیستش. به عبارت دیگر این ماهیت ترس در اصالت فکره که پدیده‌ای به نام خرد فردی و خرد جمعی رو به وجود میاره و در همون حیطه واقعیت زاش میگه حالا ما دارای روحیه همکاری و از خودگذشتگی هستیم. و اون ترس که نهایتاً ترس از دست دادن اون چیزی هست که میباشه و یا ترس از به دست نیاوردن اون چیزی که فکر میکنه باید داشته باشه، باز خودش هیچ چیزی نیست جز اصالت قدرت، اصالت زور، اصالت کنترل و سلطه و اینکه بتونه در این ماهیت خودش رو تجربه کنه. شما اگر به تاریخ انسانیت نگاه بکنی، حتی تاریخ همین ایران خودمون، تاریخ نمیدونم مادها، هخامنشیان، نمیدونم اشکانیان، ساسانیان و همه این سلسله هایی که بعد از اسلام به وجود اومدن، همین صفویان، نمیدونم افشاریان، قاجاریان، همه اینا رو که نگاه بکنی میبینی که چگونه در همین ترس ها برای رسیدن به قدرت و زور و اون کنترل و اون مالکیت و سلطه مطلقه، میبینی که چگونه برادر رو نابود میکنه، پدر فرزند رو نابود میکنه، فرزند پدر رو نابود میکنه، خواهر برادر رو نابود میکنه، برادر خواهر رو و حتی مادر و پدر. تاریخ شاهد دیگه. این نیست که ما بخوایم حالا یه چهره خیلی تلخی از تاریخ بدیم، یه چهره بدبینانه ای از انسان بدیم. نه، اینجاست که ما باید بفهمیم انسان چگونه در عکس العمل‌ها به اون خود هویتی خودش میرسه و چگونه هست که این من بودن رو تجربه میکنه. و این گونه است که
ما در نامگذاری اینها در نهایت به یک واقعیتی به نام جامعه و تمدن میرسیم. پس جامعه و تمدن خلق شده در خرد فردی یا خرد جمعی نیست، بلکه خلق شده در همین طرزهایی است که در این ماهیتی که برشمردیم حرکت میکنه. این تنها راه بقای انسان در این واقعیته. این که همواره باید برای داشتن قدرت جنگید، این که همواره برای اون سهمی که خواسته میشه باید جنگید. اگر این درک همه وجود ایرانی رو در بر بگیره، همه وجود من و تو رو در بر بگیره، اون وقت دیگه عمل نمیتونه یک عکس العملی باشه در آرزوی رسیدن به سرابی در فرداها، در موهومی به نام انسانیت، در روحیه همکاری و از خودگذشتگی. دیگه این عمل نمیتونه یک عکس العملی باشه در آرزوی رسیدن به داشتن خرد فردی و خرد جمعی. این که ما همیشه میگیم باید با خرد باشیم. پس اون عمل چیه؟ اون عمل همین لحظه است، در همین ماهیت ترسی که وجود داره و در همین ماهیتی که همواره در کسی به نام من و تو بودن متبلور میشه.